دوست من اینو برای تو آوردم. حالا خبری هم ازش گرفتی؟ آره، از یه دانشگاه اومده بودن اینجا. از کراچی اومده بودن. اونم احتمالاً با خودشون بود. خیلی از بچه‌های اون دانشگاه رو میشناسن. الانم تو اون دانشگاه کمپین اهدای خونه. به این بهونه میتونیم بریم اونجا دوست من. جدی میگی؟ آره. به نظرت پیداش میکنم؟ میتونم از یه دوستی سوال کنم ببینم چی آماری ازش داره. سیاه قیافت که به باهوشا نمیخوره. چی کار کردی آخه جونتو؟ داداش نمیدونم چرا اینقدر جدی گرفتم قضیه رو. آره؟ اولین بار تو زندگیم واقعا از یکی خوشم اومده. بابا پس بیا بریم خون بدیم. اش همیشه خونه قربونی رو میخواد. آره برو تا خونه تو بریزن. آره امیر چه زود پا شدی پسرم. زودتر از 12 که پیدات نمیشد. مامان شیفت رباب جون ساعت 10 تموم میشه. ساعت 11 چرا هنوز نیومده؟ پسرم چرا انقدر صورتت سرخ شده؟ چی شده؟ خوبی؟ گلوم درد میکنه. تبم دارم. برای همین منتظرشم. وقتی بیاد ازش دارو میگیرم. اشکال نداره پسرم، دیگه میرسه. راننده هم رفته دنبالش، دیگه کم کم میرسه. نیایش هم رفته دانشگاه. بفرما، فرشته نجات رسید. سلام دخترم. لطفاً ببین چه بچم. مگه چه شده؟ دارم میمیرم بعد میگی چه شده؟ ببین چه فرشته نجاتی. این مسخره بازی چیه؟ دخترم یه معاینش بکن. الان میرم براش دارو میارم. بیا تا ما بریم سر میز صبحونه بشینیم اونم داروها تو آورده. بیا پسرم. تو منو به خودت عادت دادی. نمیتونی بعد از این که این همه به نزدیک شدی تنها بذاری و بری. الانم هر چی دارم بخواد میگم. داد میزنم میگم، عربده میزنم میگم. پزشکان ما باید سالی 2 مرتبه یا حداقل 1 مرتبه خون اهدا کنیم. برای اینکه 2 تا فایده داره. اولیش اینه که بدنمون خون جدید میسازه و دومیش اینه که سالمتر میشیم. نیایش خودت سالی چند بار خون میدی؟ راستش من از سوزن میترسم. اصلا هم اینطوری نیست دوستان. سوزن که هیچی. من از گلوله هم نمیترسم. الانم دارم میرم یه بطری از خونم رو اهدا کنم. کدومتون قراره با من بیاد؟ بفرمایید، همه با هم میریم. بفرمایید. بفرما داداش. برات ردیف میشه ولی باز صدقه بدی. یعنی چی پسر؟ اگه نمیبینی کمپین اهدای خونو، میگم اثبات کن چقدر عشقت پاک و حقیقیه. 4-5 تا بطری خونو بده بره. مگه زده به سرت؟ اومدم عشقمو تو دانشگاه پیدا کنم، نه ایمدم که بمیرم. اینم حرفی. من دکتر رباب هستم و دوای همه دردتون پیش منه. دل، عقل و جگر. حالا کی دوست داره من درمونش کنم؟ بفرمایید. سلام. بله. خون میدین؟ خون؟ شما بخوای قلب من میدم. چی؟ منظورم اینه که اگه از بدن آدم خون بره قلبو میخوام چیکار؟ حالا این عشق و خون اگه دست خود آدم نباشه قلب دیگه به هیچ دردی نمیخوره. اگه از من میشنوین بهتره برین قلبتونم اهدا کنین. خیلی هم ازتون استقبال میشه. اگه خون میدین تو صف وایسین. شما اینجا درس میخونین؟ نه خیر، من پزشکم و اومدم اینجا کمپین اهدای خون رو انداختم. اوه. اگه
اگه بخواین میتونین چشاتونم اهدا کنین. فکر کنم یادتون نیست که اولین بار تو پیکنیک همو دیدیم. کلی دنبالتون گشتم تا اینجا توی این دانشگاه پیداتون کردم. میشه اسمتون رو بدونم؟ من به هر غریبه ای اسممو نمیگم. اگه بخواین میتونین برین تو صف وایسین. غریبه؟ این همه داستان گفتم که بهم بگید غریبه؟ حالا میگن اگه آدم نیتش خیر باشه به هدفش هم میرسه. پرسیدن اسمتون بهونه بود. خودم اسمتون رو میدونم. از دیدنتون خوشحالم دکتر رو.